سلام، امیدوارم حالتون عالی باشه. امروز اومدیم با یک کتاب داستان جدید به اسم قصه دختری که نگران بود از مجموعه داستان اولین احساسات من که عکساش تصویراش خیلی قشنگه، اصلا مورد علاقه منه. پشت کتاب یه توضیحات کوچیکی در مورد کتاب نوشته که میخوام براتون بخونم. رابی عاشق این بود که خوش بگذرونه. اسم این دختر کوچولو که شخصیت اصلی داستانه رابیه. تاب بازی کنه، به کشف جاهای دور و دست نخورده پارک بره. رابی همیشه خوشحال بود تا اینکه یه روز یه موجود نامری کوچیک به سراغش اومد. موجودی که فقط رابی متوجه اون میشد و هر کاری که میکرد، هر جایی که میرفت اون موجود دنبالش میکرد. اسم اون موجود نگرانی بود. شما تا به حال مثل رابی نگران شدید؟ فکر کردید یعنی میشه دوباره خوشحال باشم؟ رابی هم این سوالا رو از خودش پرسید. داستان رابی نگران میشه به همین سوال جواب میده. به نظر شما رابی چی کار میکنه؟ تو این کتاب میخوایم در مورد نگرانی صحبت کنیم، اینکه نگرانی چه شکلیه و چجوری میتونید حالتون بهتر شه، دوباره خوشحال شید مثل رابی. آماده اید که با هم دیگه شروع کنیم؟ بزن بریم. صفحه اولش عکس رابی رو میبینید، دختر خوشگل قشنگ و نوشته به نام خدای مهربان. خب بریم که داستان شروع شه. توی صفحه اول رابی رو میبینید با مامانش، با باباش. به نظر میاد کنار ساحلن. اگه نگاه کنید انگار دریاه، کشتی روشه میبینید و دارن فکر کنم فرفره میخرن. اینجا رو ببین، رابی کوچولو خانوادهش. نوشته این کتاب تقدیم می شود به کلاس شاهین ها در دبستان دولتی گوستورلوس سال 2017. به خاطر عکس های عالیتان ممنونم. بریم صفحه بعدی که شروعش تازه از اینجاست. خب این خانم زیبا، خانم کوچولو زیبا با فرفره‌ای که صفحه قبل خانواده‌اش داشتن واسش می‌خریدن رو می‌بینید. چی نوشته؟ رابی عاشق این بود که خودش باشه. اسمش هم رابیه، همونطوری که بهتون گفتم. و اینجا رو ببینید، سوار تاب شده، داره قشنگ برای خودش اشغال میکنه، تا اون بالای بالا میره. رابی عاشق اینه که تو اون بالاها تاب بخوره. بریم صفحه بعد. اینجا رو ببین، یه نفر رفته توی پارک، داره فکر کنم زمین رو میکنه. اینجا رو ببین، کفش دوزکه رو ببین چه قشنگیه. رابی عاشق اینه که جاهای دور و دست نخورده رو کشف کنه. کاملا مشخصه. چقدر قشنگه رابی، چه جای باحالی انتخاب کرده رفته. گاهی حتی کلی راه میرفت تا به ته پارک برسه. رابی کاملا خوشحال بود تا اینکه یه روز چی شده یعنی؟ بریم صفحه بعد. اینجا رو ببین، تا اینکه یه روز یه دونه نگرانی پیدا کرد. نگرانی خیلی بزرگم نبود. ببین گلوله رو، یه دونه است، یه دونه زرد. اسمش چیه؟ نگرانی. همینجوری که از قیافه رابی نشون میده، رابی یه ذره انتظار همچین دوستی رو نداشته، یه کسی که اینجوری همراهیش کنه، دنبالش کنه. پس به این میگن نگرانی. میبینید که خیلی هم بزرگ نبوده، کوچولو بوده. بریم صفحه بعد. راستش اول اونقدر کوچیک بود که رابی خیلی هم متوجهش نمیشد. راست میگه. ببین الان رابی نشسته داره بستنیشو میخوره، نگرانی هم یه کوچولو اونجا نشسته و به نظر نمیاد رابی انقدر متوجهش باشه. اما اینجا به نظر دیگه متوجهش شده. نگاه کن صورتشو ببین، یه ذره ناراحته. اما بعد نگرانی شروع کرد به بزرگ شدن. ببین نسبت به اینجا بزرگ شده، اینجا که اصلا دیگه بزرگتر از اینم هست. هر روز کمی بزرگتر شد.
میبینی رابی نشسته داره بر خودش کتاب میخونه، خوش میگذرونه، اما این دونه نگرانی اینجا بزرگتر شده و پیشش نشسته، راحتش نمیذاره. بریم صفحه بعد. نگرانی دست از سر رابی بر نمیداشت. ببین الان رابی بر خودش یه دونه از این جعبه ها درست کرده، نشسته توی جعبهش داره بازی میکنه، اما این نگرانی هم به زور خودش رو نشونده پشت رابی تو این جعبه. قیافه رابی رو نگاه کن، کاملا مشخصه که زیاد راضی نیست از این که نگرانی دست از سرش بر نمیداره. نگرانی سر صبح از پشت پاکت غلات صبحانه با اون خیره میشد. که دوست داره همیشه هر لحظه یکی بهش خیرشه؟ اونم یه موجودی مثل نگرانی که از همه جا داره بزرگتر میشه، از همه جا نگاش میکنه. شب وقتی که داشت مسواک میزد هنوز هم با او بود. ببینید نگرانی داره دنبالش میکنه، بازم نگاش میکنه، ولی آفرین به رابی که شب حتما مسواک میزنه. مسواک زدن نباید فراموشه. شما تا حالا کسی داشتید اینجوری دنبالتون کنه، همش نگاهتون کنه و همش هم بزرگ و بزرگتر شه؟ بریم صفحه بعد. به نظر میاد اینجا کلاس درس رابیه. این خانم هم احتمالا خانم معلم رابیه. میبینی بچه ها دارن نقاشی میکنن، نقاشیشون هم میچسبونن به دیوار. نگاه کن، همه همکلاسیاش به نظر میاد همکلاسیاشن، نقاشی کشیدن. ببین این کیو کشیده، پروانه کشیده، شاید گربه است، نمیدونم، گربه کشیده، دوستش داره نقاشیشو آویزون میکنه. اینجا هم همینطور دوتا دوستای رابی نقاشی کشیدن، ولی رابی هیچی نکشیده، هیچی برگشت خالیه. جالب این بود که هیچ کس دیگه‌ای حتی خانم معلم نگرانی اونو نمیدید. برای همین رابی هم وانمود کرد که اونو نمیبینه، ولی احساسش میکنه، چون هنوز نتونسته هیچی بکشه، ذهنش درگیره. ببین دستشو گذاشته زیر سرش، قلمشو گرفته، معلومه که داره حسش میکنه. بریم صفحه بعد. رابی سعی کرد جوری رفتار کنن که انگار همه چیز مثل همیشه است، اما نبود و مشخصا دیگه اون انرژی قبلو نداره، دیگه اون خوشحالی قبلو نداره. نگاه کن سرش انداخته پایین، دیگه نمیره توی خاک، نمیره توی پارک تا ته پارک بره کنجکاوی کنه. به نظر ناراحت میاد و نگرانی همچنان دنبالش میکنه. حتی اینجا رو ببین، یادتونه تو صفحات اول رابی قشنگ نشسته و سوار تاب تا اون بالا ها تاب میخواه، خیلی خوشحال بود. بذار عکسشو بیارم براتون. دقیقا اینجا ببین چقدر خوشحاله، تا اون بالا ها تاب خورده. اما الان تنها اینجا نشسته، البته تنها هم نیست، با نگرانی نشسته و اصلا انرژی نداره دیگه، حالش اونقدی خوب نیست دیگه، اونقدر هم خوشحال نیست. نگرانی همیشه کنارش بود و نمیذاش کارایی که عاشقشون بود انجام بده. راست میگه، رابی دوستش بره جای جدید رو کشف کنه، دوستش تا بالا تاب بخوره، اما دیگه این کارا رو نمیکنه. اونجا هست ولی ناراحته، دیگه کارهای قدیمیشو نمیکنه، کارهایی که دوستشون داشت. بریم صفحه بعد. رابی نمیدونست این نگرانی یه روز ناپدید میشه یا نه. اگه نمیرفت چی؟ میبینی حتی داره دوچرخه سواری میکنه، بازم نگرانی دنبالشه. تولدشه ولی بازم نگرانی دنبالشه، نمیره. داره پیانو میزنه، بازم نگرانی پیششه. اگر برای همیشه میمون چی؟ اینا فکرایی بود که توی سر رابی بود. و چی میگه اینجا خیلی مهمه. رابی حواسش نبود که داره بدترین کار ممکنه با این نگرانی میکنه. رابی داشت از نگرانیش نگران میشد. میبینی فکرای تو سرش، میگه اگه یه روز ناپدید نشه چی؟ اگه همیشه بمونه چی؟ از وجود نگرانی نگران شده بود. بریم صفحه بعد. او
نگرانی خیلی بزرگ شده. نگاهشون کن، نگاه خیلی بزرگ شده. حالا نگرانی بزرگ شده بود. جای چند نفر رو گرفته، میبینی اینا صندلی‌ان، جای 3 نفر رو گرفته. دیگه به سختی سر میز شام جا میشد. راست میگه. ببین مامان بابا و رابی کنار هم سر میز شام نشستن. چقدر بزرگ شده دیگه، حتی سر میز شام جا نمیشه. نصف سرویس مدرسه رو هم گرفته بود. آره واقعا خیلی بزرگ شده. بریم صفحه بعد. اینجا رو ببین، سینماه. ولی دوباره رابی و نگرانی بزرگتر و بزرگتر شده. انقدری که یه ردیف کامل از صندلی‌های سینما جا گرفته. نگرانی تنها چیزی شده بود که رابی به اون فکر میکرد و به نظر میرسید دیگه هیچ وقت نمیتونه خوشحال بشه. به نظرتون رابی دیگه نمیتونه خوشحال باشه؟ قراره نگرانی همینجوری بزرگ و بزرگتر شه تا دیگه اصلا توی خونه‌شون هم جا نشه، یا دیگه واسه خودشون هم تو خونه جا نباشه؟ بریم صفحه بعد. اینجا رو ببین. رابی و نگرانیش به نظر میاد توی پارک یه پسر کوچولو با یه دونه گلوله نگرانی نشسته. میبینی دونه نگرانی شبیه دونه نگرانی رابیه، ولی رنگش فرق داره. یه روز اتفاق عجیبی افتاد. رابی پسر بچه رو دید که تنها روی نیمکت پارک نشسته بود. قیافش شبیه احساس رابی بود، غمگین. آره واقعا رابی هم توی صفحات قبل کاملا غمگین بود. اینو میشد از قیافش دید. نگاش کن، واقعا غمگینه. بعد رابی متوجه چیز دیگه شد، چیزی که دور و بر پسر بچه میپلکید. پسر بچه غمگینه مثل رابی یه دونه نگرانی داره. ببینیم چی میشه. یعنی این هم نگرانی بود؟ بله، خودش بود. رابی فهمید فقط اون نیست که نگرانی داره، بقیه آدم هم نگرانی دارن. این یه واقعیته. همه ما آدم ها یه دونه نگرانی همین شکلی دقیقا داریم که گاهی اوقات بزرگتر میشه، گاهی هم کوچولو میشه، انقدر کوچولو که حتی اصلا متوجهش نمیشی. میدونین چجوری میشه این گله نگرانی، این دونه نگرانی کوچولو کنیم؟ تو این صفحه گفته. رابی پسر پرسید داره به چه چیزی فکر میکنه. همونطور که داشت تعریف میکرد عجیب ترین اتفاق ممکن افتاد. نگرانی پسر شروع کرد به آب رفتن. یعنی هی کوچولوتر شد. می‌بینی سایزش کوچولوتر شد نسبت به نگرانی رابی. اگه نگرانی دارید بهترین کار اینه که با یکی صحبت کنید. اگه یه دونه از این دونه های نگرانی افتاده دنبالتون، بهترین کار ممکن اینه که با بابا، مامان یا حتی معلم در موردش صحبت کنید. اینجوری هی کوچولوتر میشه. بریم صفحه بعد. خب به نظر میاد رابی تو این صفحه خوشحاله. بعد رابی بهترین کار ممکن رو با نگرانی کرد. درباره‌اش صحبت کرد. میبینی؟ اول این سایزی بود، بعد انقدی شد، بعد انقدی کوچولو. با هر کلمه‌ای که میگفت نگرانیش کوچیکتر میشد تا اینکه دیگه به زحمت میشد اونو دید. خیلی زود نگرانی‌های هر دو تاشون ناپدید شد. چه کار قشنگی کردن. خیلی خوبه در مورد نگرانی، در مورد اون حسی که داری صحبت کنی با یه نفر. اینجوری بهت قول میدم هی کوچیکتر میشه. بریم صفحه بعد. سرانجام رابی دوباره احساس کرد که مثل همیشه شده. میبینید که لبخند به لباش برگشته، خوشحاله، یه دوست جدیدم پیدا کرده. البته این آخرین باری نبود که نگرانی رو میدید، چون همه گاهی وقتا نگران میشن.
همه اصلا یه چیز طبیعیه، هممون یه دونه از این دونای نگرانی میفته توی سرمون و اشتباه ترین کار ممکن اینه که در موردش نگران بشیم، به این فکر کنیم که اگه نره چی، اگه بمونه چی. این صفحه آخره و یه دونه کوچولو نگرانی میبینی. نگرانی ها قرار نیست یاد بمونن. راست میگه، اگه یاد بگیریم در موردشون صحبت کنیم با دیگران، مطمئن باش قرار نیست زیاد پیشمون بمونن، خوشحالیمون رو مختل کنن. این بود از کتاب امروز. امیدوارم دوستش داشته باشید. من که واقعا دوست داشتم و واقعا میگم در موردش چیزای جدیدی یاد گرفتم، به من چیزای جدیدی یاد داد، واقعا خیلی خوب بود. امیدوارم دوستش داشته باشید و دیگه فکر کنم وقت خوابه. شبتون بخیر. شب بخیر.